در رابطه با سود خیلی صحبت کردن، یعنی همیشه راجع به سود داریم صحبت میکنیم، ولی مسئله مهم اینه که ما باید حواسمون به ضررها باشه. چیزی که باعث میشه شما از بازار پرت بشید بیرون، نتونید فعالیت کنید، اون ضررهاست. کسی راجع به ضرر صحبت نکرده و راجع به یک مسئله مهمی میخوام باهاتون صحبت کنم که بهش میگن چرخه ضرر. تریدرهای با تجربه هم داخل این چرخه گیر میکنن، ولی اینکه بتونید از این چرخه بیاید بیرون هنره. باید بدونید چه جوری باید بیاید بیرون و باید چیکار کنید و تو این ویدیو میخوام راجع به این صحبت کنم. همراه من باشید. همه ما میدونیم که ضرر جزئی از این بازار، جزئی از این حرفه است. شما سرمایه گذار باشید، تریدر باشید، بالاخره ضرر میکنید، حتی کم. و هنر ما به اینه که بتونیم ضررهامون رو مدیریت کنیم، ریسکمون رو مدیریت کنیم که کمتر ضرر بدیم، ضررهای کوچکتری داشته باشیم. یعنی ضررمون همیشه باید از سودمون کوچکتر باشه یا سودمون از ضررمون بزرگتر باشه که بتونیم داخل بازار نتیجه بگیریم، برآیند خوبی داشته باشیم، نمودارمون سودی باشه، بتونیم نتیجه بگیریم. اینو میدونیم. اما اتفاقی که میفته اینه که زمانی که شما مدیریت سرمایه میکنید، فکر میکنید که دیگه امکان نداره حسابتون از دست بره، امکان نداره ضرر بدید. اما همچین چیزی نیست و میخوام بهتون بگم چه عواملی اینجا تاثیر داره، چه اتفاقاتی میفته که شما اکانتتون رو از دست میدین، حسابتون رو لیکوید میکنید. قبل از اینکه بریم سراغ چرخه ضرر و بگم که چجوری از چرخه ضرر باید بیاید بیرون، چجوری باید مدیریتش کنید، میخوام بهتون بگم چه رفتارهایی نتیجهش میشه لیکویدی. بعضیا فکر میکنن لیکویدی فقط با رعایت نکردن مدیریت سرمایه است یا مثلا فول مارجین وارد شدن. نه، همچین چیزی نیست. شما ممکنه مدیریت سرمایه هم داشته باشید ولی بیفتید داخل چرخه ضرر و اینقدر ضررهای پشت سر هم بدید که با همون مدیریت سرمایه یهو به خودتون میاد میبینید 80% اکانتتون از دست دادید، 50% اکانتتون از دست دادید. یا همه چیز اوکیه به خاطر مسائلی که مربوط به لایف استایلتونه، مربوط به خارج از چارت رفتارهاتون، به خاطر این موارد باعث بشه که معاملات اشتباه زیادی داشته باشید و این اشتباهات پشت سر هم با اینکه مدیریت سرمایه دارید درصد زیادی از اکانتتون از بین ببره. یکی دیگه از سمی ترین کارهایی که میتونید انجام بدید و خیلی ها تجربهش کردن، خود منم اوایل کارم که اطلاعات نداشتم، آموزش ندیده بودم، تجربه نداشتم، انجامش دادم، برداشتن استاپتون رو نباید بردارید. شما یک استراتژی دارید، یک تحلیلی دارید، پای اون استاپ باید بمونید. قبل از ورود به معامله شما فکر همه جاشو کردید. پس استاپ برداشتن هم یکی از اون مواردیه که آیندهش نتیجهش میتونه از دست دادن اون حساب باشه و صفر شدن باشه. چیزاییه که خیلی دارن تجربهش میکنن و شاید یه بار، دو بار، سه بار سود کنید. همون یک باری که ضرر کنید و استاپتون رو بردارید میشه لیکویدی صفر شدن. یک بار فقط انجامش بدید میشه اون نتیجه‌ای که هیچ کس دوست نداره تجربهش کنه و سرمایه‌اش از دست بده. شما بگید $100، بگید $50، بگید $500، هر عددی، اون لیکوید کردنه درد بزرگیه، اذیتتون میکنه، اصلا نباید به اونجا برسه. همه ما روز بعد داخل بازار داریم و کسی نیست بگه که من همیشه روند کاریم عالیه. اینو نمیتونید بگید و هر استراتژی و هر تریدری توی یک بازه زمانی حتی کوتاه ممکنه وین ریت معاملاتش بیاد پایین به دلیل اینکه استراتژیش توی اون شرایط بازار کیفیت خیلی خوبی نداره. بالاخره بازار داره تغییر میکنه، توی یه تایمایی وین ریتتون ممکنه بیاد پایین، کیفیت کارتون بیاد پایین، طبیعیه، برای همه پیش میاد، چون هر استراتژی یه سری باگ داره. هر چقدر کوچیک، ما استراتژی کاملی نداریم، 100 نداریم. اگر اینجوری بود که خب یه نفر میگفت من استراتژیم وین ریت 100، همه معاملاتم سوده، اصلا هم ضرر نمیکنم و ثروت ایلان ماسک هم دارم. همچین چیزی نداریم دیگه، همچین چیزی نمیشه و نمیتونیم اصلا روش حساب کنیم. پس باید برای اون تایمی که وین ریت میاد پایین و اون تایمی که کیفیت معامله میاد پایین برنامه داشته باشیم. اول تشخیصش بدیم،
که الان اون زمانیه که من استراتژیم وین ریتش اومده پایین. اینو از کجا میتونید بفهمید؟ اینو از بک تستاتون، از تجربه ترید داخل لایو بازار. مثلا میگم ممکنه برای خودتون نوت برداری کرده باشید، توی بک تستا به این نتیجه رسیده باشید که اگر 5 تا استاپ پشت سر هم بخورید رفتید توی اون فاز که وین ریتتون اومده پایین. ممکنه هم از یه شخصی بگه نه من 20 تا 30 تا استاپ بخورم اون موقع رفتم توی اون فازی که استراتژیم خوب جواب نمیده. این متفاوت، این بستگی به استراتژی شما داره، بستگی به اون عمل کردی داره که آنالیز کردید قبلا و روش برنامه دارید. خب دیگه هممون میدونیم که باید ضررامون رو مدیریت کنیم، مدیریت سرمایه داشته باشیم، پلن معاملاتی داشته باشیم، بدون استراتژی ترید نکنیم، استاپمون رو بر نداریم. اما میرسیم به اونجایی که میریم داخل چرخه ضرر و داریم ضررهای پشت سر هم میدیم. حالا یا به خاطر لایف استایل یا به خاطر این مواردی که بهتون گفتم، یه دلیلی پشتش هست. یه فشار و استرسی ممکنه پشت این معاملات باشه که نتونید نتیجه بگیرید. هر کدوم ممکن اتفاق بیفته. چطوری ما میتونیم از این چرخه ضرر بیایم بیرون؟ یعنی به جایی نرسه که نصف اکانتمون از دست رفته باشه، به جایی نرسه که حسابمون از دست بدیم و نتونیم فعالیت کنیم. ما باید بتونیم داخل بازار بمونیم. یعنی اصل اول، ما هدف اولمون داخل بازار اینه که دووم بیاریم، بمونیم تو بازار، نه اینکه به ته برسه و هیچی نداشته باشیم، کار کنیم، پولمون رو تقدیم بازار کنیم بریم. پس باید بدونیم چجوری از این وضعیت بیایم بیرون. اولین کاری که باید بکنید و خیلی مهمه اینه که یک لیمیت داشته باشید. قبل از اون مرحله که بهتون گفتم میرسین به جایی که میفهمید رفتید توی چرخه ضرر، یک پله قبلش رو باید بدونید. مثلا اون لیمیتی که بهتون گفتم، مثلا 20 تا استاپ پشت سر هم، 10 تا استاپ پشت سر هم، یه پله قبلش مثلا رسید به 5 تا پلن داشته باشید. این اتفاق برای چیه؟ به خاطر این که ما وقتی میریم توی فاز ضرر، یعنی نمودار حسابتون رو نگاه میکنید، شیب شروع میکنه به نزولی شدن و به سمت پایین میاد، باید این شیب سرعتش خیلی کم باشه، هی کمتر بشه. این کار رو ما چجوری انجام میدیم؟ با کم کردن ریسکمون، کم کردن حجممون. شنیدیم میگن ریسک ثابت معامله کن. وقتی میری توی ضرر و به اون دو پله داریم دیگه، یک پله قبل از اون چرخه ضرره، پله دوم زمانی که دیگه 100% داخل چرخه ضرر هستیم. اون یک پله قبلشو باید ریسک رو کم کنیم. اقدام اوله، ریسک رو کم میکنیم. این کم کردن ریسک باعث میشه که اون فشار و استرس از روی شما کمتر بشه. اصلا به این فکر نکنید که ریسکتون اومده پایین و با تعداد معاملات بیشتری داشته باشید تا اون ضرر جبران بشه. اصلا به این فکر نکنید. اون ضرر مهمتر از اون سود است. اول باید ضررها رو کوچیک کنید، چون شما افتادید داخل شیب نزولی، داخل روند نزولی و اینجا اگر سرعتتون رو کم نکنید این شیبه اینجوری میشه و میره پایین و حسابتون صفر میشه. پس این دوتا پله رو ما میذاریم به خاطر اینکه اون شیبه رو سرعتش رو کم کنیم. ممکنه داخل مرحله اول شما موفق باشید، یعنی قبل از اینکه 100% برید داخل اون چرخه ضرر از اون مرحله نجات پیدا کنید و برگردید به روند عادی. وقتی که سر به سر شدید و یک پله افتادید داخل سود، اونجا میتونید برگردید به ریسک عادی که داشتید، همون ریسک ثابتی که داشتید، چون از اون منطقه خطر دیگه فاصله گرفتید و میتونید به روال قبل برگردید. اما اگر شرایط جوری پیش رفت که شما از پله اول رفتید تو پله دوم، یعنی 100% رفتید داخل چرخه ضرر، اونجا مجددا ریسکتون رو کم میکنید. هر چقدر کمتر بهتر. اصلا به این فکر نکن که با تعداد معاملات بیشتری انجام بدید، چون اونجا جاییه که تو هر چی ترید میکنی ضرر میشه. و شاید اینو شنیده باشی که وقتی مثلا میری داخل چرخه ضرر یا ضرر پشت سر هم میری، برو دمو ترید کن. من موافق این مسئله نیستم. دمو ترید کردم مال قبل از ورود به بازاره، یعنی قبل از اینکه شما با پول واقعی ترید کنید. وقتی با پول واقعی اومدی داخل دیگه نیاز به اون دمو نداری. زمانی که رفتی داخل چرخه ضرر، ریسک تو کمترین حالت ممکن میکنی. مثلا میگم دیگه $1 کمتر، $1 بذار، کمتر هم میشه، ولی مثلا دیگه آقا استاپت میشه $1، هر معامله کنی میشه $1. دیگه واسه $1 که استرس نمیکشی، دیگه واسه $1 که مثلا بهت سخت نمیگذره. اما داری با پول ترید میکنی، دمو نیست، واقعیه. چون اگر بری روی دمو
اعتماد به نفست میمیره، اعتماد به نفست از بین میره. تو باید تو ریل بمونی، حتی شده با استاپ $1 شده پولت رو بکشی بیرون، سرمایت رو کم کنی و بگی من با استاپ $1 میخوام ترید کنم. باید این کار رو انجام بدی. زمان بیشتری میبره که اون ضرر رو جبران کنی، ولی اصولش اینه، نباید اعتماد به نفست رو خراب کنی. تریدری که اعتماد به نفس نداشته باشه، بترسه، تریدر نمیشه، شکست میخوره، داخل بازار نمیم. و اگر بخوای برگردی به دمو، مطمئن باش که یه پسرفتی داری. اون کاری که میخوای داخل دمو بکنی و داخل ریل با پول کم، با استاپ $1 انجام بده. من اینو دارم تکرار میکنم چون تجربهش کردم، چون میدونم تهش چیه. شما اگر از این فاز ریل ترستون نریزه، نمیتونید نتیجه بگیرید. باید توی ریل بتونی کار کنی، باید بتونی اینجا دووم بیاری، مدیریت احساسات کنی، مدیریت سرمایه کنی، بپذیری که وقتی حسابت رفت تو ضرر، با ریسک کمتر معامله کن تا حساب برگرده. اگر تریدری، اگر استراتژیت خوبه، اگر موفقی، با پول کمتر زمان بیشتر میبری، ولی اون پول جبران میشه. بعد که جبران شد، برگرد به روال قبلت، معاملاتتو برگردون رو ریسک ثابت و عادی که داشتی. حالا تو مرحله دوم هستی، ریسک تو کم کردی ولی بازم داری ضرر میدی، ضررهای پشت سرم، به زمین و زمان شک میکنی، میترسی، اصلا گیجی، نمیدونی لانگ بگیری، شورت بگیری، چیکار کنی. تو این مرحله هستی. ببین این یه دلیلی باید پشتش باشه دیگه. اونجا جاییه که استوب میکنی، همه چیزو میری رو کاغذ، توی دفتر حتما باید بنویسی. اول لایف استایل رو بنویس، بعد استراتژی و تکنیکالی بنویس، بعد مدیریت سرمایه‌تو مجدد چک کن. یعنی حرفی که زدم گفتم ریسکتو بکن $1، ببین واقعا داری انجام میدی یا وسطاش داری لای میکشی. مثلا یه معامله $1 رفتی، یه دونه $10 رفتی، این لای کشیدن وسطش کار خراب میکنه. بنویس و هر چیزی تو ذهنت. من یه دفتری دارم، به بچه‌ها شاگردامم تو کلاس‌های خصوصی میگفتم حتما این دفتر رو داشته باشن. یه دفتریه که با خودت صحبت میکنی، چون ما تریدران نمیتونیم حرفامون رو به کسی بگیم. این حرفا ممکنه تکنیکالی باشه، ممکنه حرفای دلی باشه، راجب زندگی باشه، هر چیزی. اون حرفا رو داخل دفترت مینویسی، خودتو خالی میکنی. اون چیزی که تو ذهنت میاد، حتی ممکنه حرفای بدی باشه، اونا رو مینویسی. این نوشتن باعث میشه که اول فکرت خالی میشه، ذهن تخلیه میشه، یه آرامشی دست پیدا میکنی. دوم، از روی این نوشته ها اون باگ کارتو پیدا میکنی. اگر تکنیکالیه، میری تکنیکالی درستش میکنی. ممکنه ضعف استراتژیت باشه، ممکنه، حالا استراتژی میگم، ممکنه مشکل از نقطه ورودت باشه، از استاپ گذاریت باشه، از روند شناسیت باشه، از تارگت گذاری باشه، چیزای مختلف، زمان تریدت باشه، شاید درکت از بازار مشکل داشته. اینا رو داخل اون نوشتنه به دست میاری و متوجه میشی مشکل کجاست. این مرحله خیلی مرحله مهمیه. یعنی در کنار این که ریسکو داری کم میکنی و معامله میکنی، اینو باید انجام، چون اگر متوجه نشی که مشکلت کجاست، خب این روند نزولی همینجور ادامه داره. دیدین میگن روانشناسی ترید خیلی مهمه. این روانشناسی ترید، حالا من بعداً راجبش ویدیو میسازم، ولی روانشناسی ترید همون لایف استایلتونه. لایف استایل که میگم برای هر شخص دقیقاً متفاوته دیگه، به درآمد شما، زندگی شخصی شما، ورزش کردنتون، تغذیه‌تون، خوابتون، کار کردنتون، آینده‌ای که برای خودتون میبینید، گذشته‌ای که داشتید، شرایط حال زندگیتون، همه اینا بستگی داره. و سختی کار تریدرها همین بخش لایف استایلش که کسی راجبش صحبت نمیکنه. ممکنه شما تکنیکالی خیلی خوب باشید، تحلیلای خیلی خوبی داشته باشید، استراتژیتون قوی باشه، سرمایه هم داشته باشید، اصلا یه آدم سرمایه دار باشید، اما این لایف استایل مشکل داشته باشه، شما داخل ترید نتیجه نمیگیرید. اینو میتونم تضمین کنم. دیدم، خیلی ها رو دیدم، خودم هم تجربهش کردم، به مشکل میخورید. بخش لایف استایل و روانشناسی تو این ویدیو زیاد نمیتونم صحبت کنم و زیاد نمیتونم راهنماییتون کنم.
ولی مهمه و چیزایی که بهتون گفتم برید راجبش فکر کنید، اون دفتره رو حتما آماده کنید که داخلش بنویسید. حتی دوست داشتید میتونید واسه من بفرستید، بعضیاشو که خودتون دوست دارید داخل دایرکت واسه من بفرستید. من تا جایی که بتونم سعی میکنم پیاما رو جواب بدم و با هم دیگه در ارتباط باشیم. بتونم راهنمایی کنم راهنماییتون میکنم. میرسیم به بخش مهم بنبست. یعنی همه این کارا رو میکنیم ولی به بنبست میخوریم، یعنی مشکلمون تکنیکالیه، نمیتونیم حلش کنیم. لایف استایل و روانشناسی نمیتونیم حلش کنیم. مدیریت سرمایه است، نمیتونیم حلش کنیم. اینجا جاییه که شما نیاز به یک شخص دیگه دارید، نیاز به یک منتور دارید، نیاز به یک مشاور دارید و باید از یک شخص دیگه کمک بگیرید. اینجا دیگه ته خطه، یعنی شما همه چیزو امتحان کردید و دیدید به در بسته خوردید، مشکلتون رو نمیتونید پیدا کنید. یعنی هر چیزی رو میاید درست کنید میبینید نمیشه. اصلا مشکل شاید اونجا نیست، شاید اصلا تشخیصتون اشتباه بوده. در رابطه با لایف استایل، روانشناس تا یه حدی میتونه بهتون کمک کنه، یعنی مشاوره های تخصصی با روانشناسا رو برید، چون یه چیزایی مربوط به زندگی شخصیتونه، مربوط به زندگیتونه و شما باید اونا رو بتونید حلش کنید. ممکنه مسائل عاطفی باشه، ممکنه مسائل کاری باشه، اینا چیزایی که با روانشناس میتونید صحبت کنید و بهتون کمک کنه. اما اگر راجع به ترید میخواید با روانشناس صحبت کنید، مگر اینکه اون روانشناس مطالعات و تحصیلاتی در این زمینه داشته باشه، کار کرده باشه با این افراد و تجربهشو داشته باشه که بتونه بهتون کمک کنه. در غیر این صورت از روانشناسا، با احترامی که برای همه روانشناسا دارم، نمیتونن به شما کمک کنن تو این زمینه. فقط تو اون بخش لایف استایل و شخصیتی میتونن بهتون کمک کنن، چون شما شخصیتی دارین که ممکنه آسیب‌هایی دیده باشه، مشکلاتی داشته باشه و این تخصص اون روانشناسه که میتونه بهتون مشاوره بده، تمرین بده و بتونید شرایط رو بهتر کنید. خود من این کارو کردم، مشاوره خیلی بهتون کمک میکنه، روانشناس خیلی بهتون کمک میکنه تا اون آرامش ذهنیه رو داشته باشید و یه سری از مشکلات رو بتونید پیدا کنید و برای اون مشکلات به شما راه حل بده. اما از بخش تخصصی ترید و کار ما، روانشناس اگر تحصیلات و اطلاعاتی تو این حوزه داشته باشه میتونه کمکتون کنه. در غیر این صورت انتظاری ازشون نداشته باشید، فقط تو بخش لایف استایل و مشکلاتتون که شخصیه راجع به اونا باشون صحبت کنید. ولی اگر رسیدید به جایی که دیدید مشکل تکنیکالی دارید، مشکل مدیریت سرمایه دارید، مربوط به بازار و چارت، اونجا شما باید با یک استاد، با یک منتور، با یک تریدر مشاوره برید و جلسات منتور داشته باشید. مثالش رو اینجوری میخوام براتون بزنم، مثل یک فوتبالیستی میمونه که عمل رباط صلیبی داشته، جراحی داشته، مصدومیت داشته. بعد از مصدومیت مستقیم نمیره داخل زمین فوتبال، میره زیر نظر یک مربی خصوصی که متخصص اون تمرینات اصلاحی و بازتوانی بهش میگن، اون تمرینات رو انجام میده تا دوباره شرایط بدنی به اون آمادگی برسه، بعد وارد تمرینات بشه، بعد وارد تیم بشه، بعد وارد زمین بازی بشه، یعنی آمادش میکنه. اینو ما داخل ترید هم داریم، یعنی اون استاد، اون منتور، اون مربی شما رو از نظر ذهنی، از نظر تکنیکالی، همه چیز آمادتون میکنه، بعد میگه الان برو ترید کن، شما رو به اون مرحله میرسونه، همراه شماست. مثل همون مربی و پزشکی که بالای سر فوتبالیسته تا اون دوره نقاهت و ریکاوری رو بگذرونه، اون منتور هم برای شما این کار رو انجام میده. ولی نکته مهم اینجاست که اون شخص باید یک شخص متخصص باشه، باید خودش اینا رو تجربه کرده باشه، خودش تریدر باشه. اگر نباشه در خوشبینانه ترین حالت ممکن بهتون کمکی نمیکنه، اما در بدترین حالت ممکن میتونه به شما آسیبای ذهنی، مالی و آسیبای خیلی بدی بزنه که شما اصلا مسیرتون عوض بشه و شاید اصلا برای همیشه تریدو بذارید کنار. پس مرحله آخر که دیگه
هیچ راهی نداشتین، به در بسته خوردین، به بن‌بست خوردین، اونجا جاییه که باید هزینه کنید برای منتور، برای مشاور و کمک بگیرید که مشکلتون رو حل کنید. میخوام یه جمع‌بندی کنم و خیلی خلاصه بهتون بگم. لایف استایلتون مهمه، تکنیکال مهمه، نحوه فعالیتتون داخل بازار مهمه. وسط ویدیو ضبط کردن ما هم داره هلیکوپتر همینجوری این بالا تاب میخوره، نمیدونم دنبال چیه. و اون دوتا مرحله که بهتون گفتم، مرحله که میریم داخل چرخه ضرر و یک مرحله قبلش که هنوز نرفتیم، نشونه هاشو داریم میبینیم. این دوتا مرحله رو جدی بگیرید و براش برنامه داشته باشید. از کم کردن ریسکتون نترسید. کم کردن ریسک حافظ مال و جان شماست. یعنی بهتون کمک میکنه که بتونید حسابتون رو برگردید، آرامش بیشتری داشته باشید، استرستون کمتر بشه و اون اعتماد به نفس رو براتون نگه میداره. یادتون نره این جمله منو، تریدری که اعتماد به نفس نداشته باشه، تریدری که بترسه، محکوم به شکسته، نمیتونه نتیجه بگیره. همه این مواردی که بهتون گفتم من خودم تجربه کردم. دو تا راه داری. یک، به حرفام گوش میدی و از تجربیاتم استفاده میکنی و میری مسیر درست رو پیدا میکنی و مشکلاتتو حل میکنی و نتیجه خوب میگیری. دو، حرفمو نادیده میگیری و خودت تجربهش میکنی و اونجا به حرفم میرسی. انتخاب با خودته. من هر چیزی که تجربه کردم و میدونم به دردت میخوره رو داخل این ویدیو بهت گفتم به صورت خیلی خلاصه کاربردی و اگر قسمتی رو نیاز به توضیح بیشتر داره و ممکنه من یادم رفته باشه یا موردی باشه که شما متوجه شدید، داخل کامنت ها واسم بنویسید. من ویدیو اختصاصی اگر لازم باشه براتون آماده میکنم.